فرامز کردم. آقا تو موشکاف دیشب یه گریزی به روزه این بوزقلمون نظام یعنی صدیقی زدیم. یادتونه چه ناله‌ای میکرد؟ تیم مذاکره کننده نیاز به حمایت‌های نظارتی شدید داره. اونا با غداران روزگار مواجهن و هم مردم باید در این شبها دعا کنند. سرنوشت آینده است، فقط ما نیستیم. یک پیچ خطرناک و حساس تاریخی است. یه وقت فکر نکنید این آبگوره گیر نظام همینجوری رو هوای پیچی گفت و گذاشته. نه، این کلمه رو خود علی گدا گذاشته تو دهنش. حرف اصلی هم اینه که آقا پیچ خطرناکه، اگه نتونیم ازش رد بشیم کله پاییم. حالا برای اینکه معلوم بشه این پیچ چه پیچیه و چرا علی گدا و مهرهاشو به دل پیچه انداخته، با هم یه نگاهی به حرفای اونور آبیا میندازیم. جان کری وزیر خارجه آمریکا در تماس با جواد ظریف گفت در هر توافق نهایی دسترسی بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی برای تحقیق در مورد ابعاد نظامی برنامه اتمی ایران در گذشته و حال باید تأمین شود. پیچ خطرناک که میگه یعنی همین، یعنی این تو بمیری از اون تو بمیری هست. یعنی علی گدا این دفعه دیگه نمیتونه مارمولک بازی در بیاره، یعنی باید به یه سمتی بچرخه، یا باید زهر و سر بکشه و رو به قبله بشه، یا باید بزنه زیر میز مذاکره و رتته. سناتور منندز در نامه‌ای که روز جمعه برای وزیر امور خارجه جان کری ارسال کرد نوشت اگر رژیم ایران بر این خط سرخ‌ها اصرار ورزید، در این صورت من از شما قویاً درخواست دارم تا به جای قبول یک معامله بد با رژیم ایران مذاکرات را معلق نمایید. بله، حالا بعد از این سنبه پرزوری که زده سر و صورت عظما رو کج و کله کرده، باید یه سری هم به یکی از ورق پاره های باند خامنه بندازیم تا ببینیم تو چه وضعیتیه. این یکی ته تونه رو هم دیده. سرمقاله وطن امروز. آمریکایی ها مدت هاست ادعا می کنند هدف اصلی آنها از این مذاکرات بستن همه راه های ایران به سمت سلاح هسته‌ای است. اما واقعیت این است که نشانه های بسیار قدرتمندی وجود دارد که به ایران می گوید آمریکایی ها اهداف دیگری در سر دارند. هدف این است که این برنامه راهبردی در میان مدت متوقف و در دراز مدت ریشه های آن خشکیده شود و پروژه براندازی در دراز مدت محقق شود. بله، اینجاست که معلوم میشه چرا آخوند صدیقی تو جمعه بازار ناله میکرد و میگفت دعا کنین و قربون صدقه هسته‌ای میرم. اینجاست که معلوم میشه چرا خامنه و باندش نمیخوان از هسته‌ای دست بردارن. ما ذلت پذیر نمیتونیم باشیم. ما اون چرا که کشورهای دیگر بعضی چیزها رو میپذیرن نمیتونیم اونا رو به رخ بکشیم که فلان کشور پذیرفته فلان کشور پذیرفته. این رهاورد شهیدان ما سرمایه هسته‌ای رو جدی بگیریم. ما در بعد انرژی نیاز مبرم داریم. 20,000 مگاوات برق هسته‌ای لازم داریم در کشاورزی، در همه چیز. بله، ضرب العجل واسه باند خامنه یه پیچ خطرناکه، چون میدونه اگه بمب از دست بده اون وقته که دیگه دستش واسه قلمبا کردن و دزدی و چپاولم بسته میشه. ته خط از این میترسه که بدون بمب و هسته کرک و پرش بریزه و نون پاستارای دونکلوفت آجر بشه. از اون طرف این ضرب العجل واسه جماعت کوسه گردنه است. حالا چرا؟ الان عرض میکنم. رئیس جمهور در ضیافت افطاری گروهی از فعالان سیاسی تاکید کرد امروز کشور در شرایط خاصی است و باید با وحدت تأمین منافع ملی را در نظر داشته باشیم. حرف باند کوسه اینه که اگه این گردنه رو رد کنیم و
زهر رو به حلق عظما بریزیم، بعدش دیگه سرپایینیه. یعنی بعدش دیگه میریم تو خط دیزی خوری با کت خدا و بخور اساسی به اسم سرمایه گذاری خارجی. بله دوستان، ته خط دعوا سر لحاف ملاست، سر سهم قدرته، سر بچاپه. واسه همینه که این ضرب الاجل خفت هر دوتا باندو گرفته و جفتشونو داره میچلونه. خب آقا، خوشحال شدیم دیدمتون. تا یه شب دیگه و یه موشکافی دیگه زد زیاد. بحثای داغ و شفاف با آقای موشکافی، با آقای موشکافی.